همش فکر میکنم که امشب اگر شب آخر باشه با خدا چگونه حرف بزنیم، چی بگیم. هیچی به نظرم نمی اومده الا این که بگم خدایا این کار توه که روز اول شوال رو الذی جعلته للمسلمین عیدا، برای اونایی که تسلیم دستورات تو بودن عید قرار دادی. عیدم عیدی داره، عیدی. بگم به خدا عیدی ما که سنمون بالاست اینه که امشب گذشته ما رو ببخش. حالا گناه، عبادت، کار خیر، هر چیه ببخشا. من خودم خجالت میکشم بگم ما رمضون منو قبول کن. چی بوده مگه که قبول کن؟ و به فکرم اومد که از خدا بخوام شما جوونا رو، دخترتون و پسرتون رو تا روز بیرون رفتن از دنیا، حالا 80 سال سنتون میشه، 90 سال میشه، کم بیش، از قرآن و اهل بیت و ابی عبدالله و عبادت و گریه بر حضرت سید الشهدا جدا نکنیم. ما چیز دیگه هم بلد نیستیم. چی بگیم به پرونده؟